چطور بچه اومدیم با فرست ایمپرشن فیلم گودزیلا ماینس وان. فرست ایمپرشن اینا رو کلا قرار بود کنسل شه به خاطر اینکه الان خیلی گذشته. فکر کنم یکی دو فصل گذشته از اینکه من گودزیلا رو دیدم. منتها این فرست ایمپرشن های زمستان و این چیزایی که عقب افتاده بازم من دوست داشتم در هر صورت یک سریشو حتی اگه کلی تر هم میشه ویدیوش باز درست کنم. مشخصا جزئیات کمتری یادم میاد و نشستم موقعی که متن و وایسامو داشتم چک میکردم اون موقعی که فیلم رو دیده بودم به خیلی چیزها اشاره کرده بودم. یعنی اینطوری بودم که اوکی اینجا استعاره از چیه، چطور داره همچین تصویری رو به نمایان میکشه، مقایسهش با اثرهای غربی. کلا از اون اثرهایی که شما به محض اینکه نگاه میکنید ایلو بر میدارید میندازید رو کولتون میرید شخم زنی. یعنی هم بهتون اجازه میده برید سراغ کانتنت های بیشتری از خود گودزیلا و اونطوری بیشتر لذت ببرید، هم کلا سراغ این ژانر برید و میدونید پیگیر بشید لذت ببرید. اصلا راجع به خود این فیلم به خصوص بیشتر سرچ کنید، وقت بذارید یا بشینید دوباره نگاه کنیدش. در کل دیل بردارید و شخم بزنید. باز از اون چرک نویسی که داشتم یا اون نوشته های خیلی جزئی یک سری چیزای کلیدی تری شاید در آوردم، اونا رو راجبشون صحبت میکنم و رد میشم. اولا که چه کاراکترهای دوست داشتنی، یعنی یه دونه یارو بود که این اگه اجازه بدید این آقا، یعنی من هنوز تو ذهنم مونده، اصلا اونجا گذاشته بودم نوشته بودم this guy my favorite guy. سینرژی کاراکتر خیلی خوب در اومده و با این که تو کل فیلم از همون اولین کاراکتر رو میبینی استریوتایپ این اینشتین، این نابغه جمعه و دقیقا نابغه جمع در میاد، اما اذیت نمیکنه وقتی که کاراکتر ازشون استفاده میشه. یعنی مثلا اول اینجوری که آقا من یه ماهیگیر ساده ام، کار ندارم که، بعد یهو میاد نقشه نظامی و استراتژی داره میچینه. پوینت نیست که این منو چقدر آزار داره میده، من حدس میزنم ممکنه این دیالوگ رو بهش بگه و دقیقا همونو میگه و من چقدر بد اومد به طرز احمقانه اوکی نمیدونم. وقتی به اون لحظه میرسید و مثلا یه دیالوگ ساده تو باید زنده بمونی رو میگفت، من اینطوری دارم که This hit so hard. حداقل خیلی همه چی رو درست در آورده بود. یه چیزی نبود که بگه خب من این استراکچر رو دارم کنار هم میچینم در میاد. اینطوری بود که اوکی به من گفتن بر فرض و اینطوری در بیاریم یه جوری من به این فلیور میدم، یه جوری طعم و مزه میدم که یه جوری روح داشته باشه که یارو میبینه لذت ببره، به نظرش کلیشه‌ای نیاد. این چیزای کلیشه‌ای که میگم دارم خیلی ریزه، حالا مثلا به نظرم اونقدر اونطور چیز نیست. در کل خیلی فیلم لذت بخشی. جدای از تفاوت گودزیلا غربی و شرقی و اینکه این نماده چیه، چطور با این نماده و مفهومه ور میرن، اینور یه جور عوضش میکنه اونور یه جور عوضش میکنه، بعد 7-8 سال یه گودزیلا ژاپنی دیگه اومده که میاد ادعا میکنه من میخوام به تو دوباره یادآوری کنم که آقا گودزیلا یعنی این. خب من اینطوریام که اوکی آمین تو، به خاطر اینکه من اون شکلی تجربه خاصی با گودزیلا نداشتم. گودزیلا غربی رو میدیدم و اینطوری بودم که نه بورینگ کاراکتر، بورینگ مانستر چیه که اینقدر واسه ملت خفنه. و قشنگ یادمه اون موقع سرچ کردم، اولین سرچم این بود چرا گودزیلا تو ژاپن اینقدر محبوبه، هم قضیه بیل برداشتنه. نماد اینه بود. فاک مثلا من حس نمی‌کردم یا سپویدم الان که نگاه می‌کنم اینم اینور چجوری عوض کردن. آره میدونی قدرت بعد یا مجبوریم دیگه رو بعد استفاده کنیم. و همون موقع این مسئله واسه من مطرح شد که اوکی چطور یک چیزی که نماد واسه یک کشور دیگه است برداری استفاده کنی، چه به بهونه مارکتی چه عوضش کنی، چطور واقعا میتونی گند بزنید و یه جوری خراب کنه که اصلا حال آدم به هم بخوره. حتی یه فن سرویس هم نباشه که خب گودزیلا ویس کنگ. بعد اون موقع که من سرچ کردم کل گودزیلا ژاپنی رو زدم دانلود و نگاه هم نکردم خودش، خاطر اینکه اون تایمی بود که من هارد ستاره داشتم و داشتم کالکشن فیلم و اینا می‌زدم، فیلم، انیمه، سریال، همه چی، و هاردم سوخت خدا رو شکر. هیچی، اصلا من گودزیلا رو نگاه نکردم. اینطوری بودم که آقا ماینس وان بذار اون میاد اونو میبینم. جدای از اینکه یکی از بهترین فیلمایی بود که 2023 دیدم، اصلا من خیلی وقت بود، شاید 10 سال بگم، چقدر بگم، و اصلا فیلم اینطوری ندیده بودم. چیزای غول پیکر، جاینت، مانستر، حالا طبق ژانری که خودش رو اگه اشتباه نکنم کایجو دیگه، نهایت چیزی که مثلا تو ذهنم میاد برمیگرده همون دوران کینگ کونگ، ترانسفورمرز. بعد یه ذره جلوتر میام مثلا چیزایی که دیدم رمپیج بوده که آشغال بود، همونی که راکم توش بود. ترانسفورمرز ها که هرچی میاد جلوتر هی بدتر میشه خدا رو شکر. بامبل بی و فلی دوست داشتم. ترانسفورمرز جدیدا که اصلا نمیخوام ببینم، یعنی با چیزایی که راجع بهش خوندم اصلا اینجوری هم که نه. اون وسط یکی دوتا گودزیلا و اینطوری بودم که
اصلا دوست ندارم گادزیلا ببینم، در صورتی که این فیلم کاملا خلافشه. البته خود اینم اینطوری هستش که تو گادزیلا رو صفحه میبینی اینطوری که تو رو خود رو صفحه نباش، تو رو خود برو، ولی خب یه تفاوتی داره. من این فیلمو میبینم نمیتونم گادزیلا بیشتر نخوام، یعنی بازم میخوام برم محتوا از گادزیلا ببینم یا ببینم که ژانر کایجو چی داره برای ارائه به من بده. نکنه من الدن رینگ اون قضیه رو تجربه کردم و سراغ هر چیز دیگه‌ای که برم انقدر اسپویلد و توپر شدم که دیگه نمیتونم لذت ببرم. به خاطر اینکه همین الانش مثلا اومدم گادزیلا 2000 رو ببینم، اینطوری بودم که ترجیح میدم یه بار دیگه گادزیلا ماینس وان رو ببینم. بین حرفام دقیقاً نکته‌ای که فیلم داره همینه. فیلم میخواد به تو گادزیلا بده و تو هم پیش خود میگه اوکی نوستالژیا تراپه، اوکی فن سرویس، اوکی اینطوری اونطوری، یه کاری میکنه. نه تنها از گادزیلا خوشت میاد، میترسی. بالاخره من بعد مدت‌های فیلم میدیدم که یک چیزی واقعاً تهدید حساب میشه. دیده هر باری که تو صفحه میاد من میترسم، نمیخوام صداشو بشنوم، نمیخوام، و در این حال دارم لذت میبرم که او مای گاد چه سی جی آی، چه ساوند افکتی، اصلا پروداکشن این فیلم چطوری شما در آوردید. کارگردانش برگشتن گفتن بودجه چقدر بوده، 15 میلیون دلار. اینطوری بوده که کاش 15 میلیون دلار بودجه داشتن، نگفتن بودجهش چقدره، که مبادا به گفته خودش اگه من بگم همه از من میخوان که با اون پول دوباره واسهشون فیلم بسازن و من این کارو نمیکنم. حالا کاری به این ندارم که ژاپنیا چقدر آندرپیدن، اصلا چجوری این فیلمو در آوردن، ولی وجود این فیلم اصلا معجزه است واقعا. فیلم اصلا قبل اینکه بیاد که من اینطوری بودم که 5 از 5 نقدی به سینمای هالیوود، نقدی به غرب، نقدی به تمام اون پولایی که معلوم نیست کدوم گوری میره و خرج اون چیزی که باید نمیشه، فقط از اون تایتل استفاده میکنه و بعداً به سوددهیش هم میرسه. سریال 1 بیلیون دلار بودجه داشته باشه بعد یه آرمور نتونه واسه تو طراحی کنه، این چه آشغالی آخه. تو اینو نگاه کن، اون 1 بیلیون دلار کجا رفت؟ اون 30 میلیون دلار خرج میکنی مثلا کجا رفت؟ خیلی فیلم اصلا به این بودجه نیازی ندارن و واقعا تک تک قرونا اصلا اینا بیشتر از اون پولی که گرفتن واقعا کار کردن برای این فیلم. میگم ساوند افکت فوق العاده است، سی جی آی عالیه، یکی دو جا هست شاید یه ذره به نظر آف بیاد ولی تو پکیجش حرف نداره. تو اینجوری که بابا من دارم یه بودجه مثلا 700 800 میلیون دلاری میبینم سی جی آیش این بدتره دیگه، بعد خب انتظار دارید واقعا منم نیام تعریف کنم. اوکی میدونم همه دارن تعریف میکنن چون تعریف داره، چون باید تعریف بکنه. یه چیزی که نوشتم اینه که جدا از اینکه اندینگش هم خوب بود و من اندینگش هم دوست داشتم، اسپویلر آلرت اگه تا اینجا واقعا این فیلم خیلی به اهمیت نمیدید، زنه که مرد که خب ما ناراحت شدیم چون که وای خیلی ناراحتم، بعد برگشت خوشحال شدیم ولی اینطوری بودیم که آ مای گاد. تو خودش جیسل داره، جیسل بود اگه اشتباه نکنم اسمش دیگه، سیسل. عملاً قول این رو به تو میده که اسکیل این چیزا قراره بزرگتر و بزرگتر شه. اینجا اسپویلر رو دیگه تمام کنم دیگه، اونقدر چیز نیست، در ادامه همون حرفمه ولی متوجه میشید. این از یک لول سطحی شروع میکنه، میاد میگه آقا جنگ جهانی دوم بود، ژاپن مثلا کلا نابود شده رفته، اینا دارن ریکاور میکنن. خب حالا این وسط یه گودزیلا هم میاد و داره همه چی بدتر میشه، همه چی خراب میشه. یه جوری تو با کاراکتر ارتباط برقرار میکنی، یه جوری اونا رو دنبال میکنی، انقدر مهمن واسه تمام کسایی که کاراکتر دیولپ نبوده هم تو ناراحت میشی که گودزیلا اونطوری انقدر راحت داره لهشون میکنه، در صورتی که تو فیلم‌های دیگه اگه همچین اتفاقی بیفته توی که دازن مدر دیگه، اوکت خود گودزیلا رو هم بزنن احتمالاً اونقدر قرار نیست اهمیت بدن. ما از یه طرفی اگه بخواد همچین دایرکشنی رو پیش بگیره که احتمال بگیره و بخواد بره سمت اینکه ببین گادزیلا مشکل اصلیه، اون بدترینه خب، ولی آنتی هیروه و کسی جلوش قرار بگیره اونا رو هم میزنه، اینا رو من میذارم واسه فیلم بعد و اسکیل این قضیه رو گنده میکنم. اوکی شاید تو فیلم های بعدی تو دیگه با آدما درگیر نباشی ولی با اون شکلی که من توی نسخه مثلا ماینس وان به تو نشون دادم، هرچی جلوتر میام و این چیزها رو مثلا جلوی هم قرار میدم یا با اون لول گاد لایک میرسونم مانستر جلوی مانستر، تو هنوز مثلا مهمه که اصلا خیلی قشنگتره به نسبت چیزی که اینجا دیدی که چطور این گادزیلاه الان داره میجنگه واسه همون جایی که خودش زد داغون کرد. و خب قشنگ همین رو نوشتم دیگه. در نهایت آره آنتی هیرو میشه، اشکال نداره، بذار اول حالت خشم طبیعت طوری داشته باشه و ورسترین، بعد از اونجا به بعدم به جاهای دیگه هم میرسیم. یه چیزی که طبق معمول کلا آثار شرقی برای ما داره اینه که دلگرم کننده است، خیلی هارد چارمینگه، شوخیایی که با هم میکنن اوکیه، جوری که کاراکترها با هم ارتباط میگیرن اوکیه، چیزایی که به هم میگن اینجوری که گلچ اوکی داره که این اثر هم تونسته تو خودش بذاره یا حداقل من
یا ما که تو دیسکورد دیدیم واسه این قضیه سافت اسپاتی داریم که میتونیم ازش لذت ببریم. راجع به پروداکشن و اینجور چیزا نوشتم که نمیخوام اونقدر درگیرش بشم چون خیلی دیتیل داره و خیلی مثال‌های دیگه میشه زد، اونقدر شاید مربوط به فیلم نباشه، ولی مهمه که بهش اشاره کرد. طبق معمول ایده هایی که دارن رو خیلی باحال نگاه کردنشون که طرف یه بمب هسته‌ای خورده اونجا، به ذهنش رسیده که خب مثلا استرو، گادزیلا، خب این، خب اون، و هر کدوم از اینا انقدر کارا رو قشنگ در میارن که فراتر از یه چیز سرگرمی میره و همیشه چیز بیشتری داره برای تو که سراغش بری یا روایت اون چیزا رو کلا واسه تو قشنگ‌تر کنه. اینو بعد اولش میگفتم، نمیدونم چرا وسطش نوشتم که مین کرکتر اصلا کسی که ننگه و یه نقطه کلیدیه که تو اصلا همون اول میبینی این کسی بوده که بعد خودش رو میکشته، کاماکازی بوده، چون خودش رو نکشته مثلا همه چی به هم ریخته و همه دارن دنبال این میگردن که خب تقصیر توئه، خب تو باید این کارو میکردی، خودتو میکشتی. اینجوری که آره دیگه من گند زدم دیگه، من باید خودم رو بکشم، پس حالا میرم این دفعه خودم فدا کنم. هی همه توی یه سایکلی هستن که اون سایکله هم باید شکسته بشه. کلا یعنی یه سری جاها توی اون ساب کانتکست خودش یه سری چیزای قشنگی رو داره که میتونی درگیر اونا هم بشید، ولی کلا به نظرم اکثر اثرها باید اینطوری باشن که توی اون لیر اول تو ببینی، لذت ببری، بعد بگی که اینجا منظورش اینه، اینجا توی این فریم داره همچین چیزی رو نشون میده و میدونی به همه اونا حالا یا بخوای گیر بدی یا بیشتر تعریف کنی. توی اون لیر اول گادزیلا فوق العاده است. چیزای مختلفی هستش که مثلا همون لحظه که داشتم فیلمو نگاه میکردم همینجوری قشنگ 10 و 24 10 و 25 10 و 30 هر یه دقیقه یا 5 دقیقه یه چی نوشتم که از ایده لذت میبرم. خیلی چیزا رو نمیفهمم اگه رفرنس اینا داشت، ولی چقدر قشنگ بود. اهمیت به کرکترها، کمیستری کرکترها، کار تموم نشده رو تموم کردن، ارزش دادن به زندگی و جون انسان، کاری که ژاپن نکرده به نحوهای مختلف، چیزی که از گودزیلا انگار انتظار نداری ولی همچین کاری رو میکنه. انتظار نداری به خاطر اینکه اصلا نمیدونی نماد چیه، یا اولین فیلمو ندیدی، یا اصلا نمیدونی مربوط میشه به بمب هسته‌ای و جنگ جهانی دوم، و دقیقاً همون ارزش جون انسان و ترس و وحشت و ایناست که مهمه. نمیدونم بگم یه چیز خیلی باحالی داره که تو همزمان بتونی اون طرز و وحشت اهمیت رو داشته باشی، در کنارش من باهات بتونم حال کنم. یه چیز عجیبیه، شاید حتی فاکتاب باشه، ولی خب بهترین مثالی که برای این قضیه میتونم بزنم چیه؟ خود اوپنهایمر هم اگه نگاه کنید یه صحنه‌ای داره که مثلا داره نشون میده از اون انفجاره انقدر زیباست که اولین چیزی که من ایمورتال قشنگ یادداشت کردیم اینطوری بود، چطور میتونیم مثلا یه اون آشوب، هرج و مرج، اون مرگ، اون نابودی، اون دیستراکشن رو یه همچین شکلی به تصویر بکشونی که یه حالت دیوانه‌واری یا حالا به هر شکل خاصی یه زیبایی هم داشته باشه. گادزیلا هم اینجا یه همچین حالتی هست، تو با گادزیلا حال میکنی، خیلی باحاله و تو فیلم‌های بعدی احتمالاً خیلی بیشتر قراره باهاش حال بکنیم، ولی هنوز تک تک کاراکترها و تمام اون امیدی که دارن، تلاشی که میکنن، جوری که کنار هم قرار میگیرن تا این گادزیلا رو از بین ببرن اهمیت میدی و واسه مهمه چی میشه چی نمیشه. میدونم که گادزیلا رو میزنی، دیس زدنش، اوی نزدنش، سب کن چقدر ساوند افکتش خفنه. یعنی خیلی چیز من چند ماه پیش دیدم، شاید مثلا 9 ماه 10 ماه پیش دیده بودم، الان دارم بهش فکر میکنم لذت بخشه واسم، دوست دارم یه بار دیگه ببینم. در عین اینکه اینجا یه دونه چیز گذاشتم، ویدیو Everything Wrong with Godzilla -1 in 20 minutes، بعد مووی سین کانتری مثلا تک تک اشتباه رو میشماره. فوتیج نبود دیگه، خیلی چیزها هست، همینجا هم دیگه همین نوشتم، خیلی چیزها با جزئیات زیاد یا کلی هستش که بشه راجبشون صحبت کرد دیگه. میسپارم به خودتون یا احتمالاً جدا جدا بخوام ویدیو بدم بابت این چیزها. و یه چیزی که نوشتم اینجا یادم رفته بگم، جلوتر نصفشو گفتم که آقا این باعث میشد من بیل بردارم، شخم بزنم،
سالهاست گادزیلا ندیده بودم. یه چیزی که نوشتم اینه که اول فکر می‌کردم گادزیلا برای من نیست، همونطور که مدت‌ها فکر می‌کردم آره من اوپن ورلد دوست ندارم، ولی دیگه بارها اینقدر بهم ثابت شده که اون چیزی که فکر می‌کنم نیست که دیگه اینطور نمیگم. میگم نه، من توی این ژانر احتمالاً اون بهترین چیزو ندیدم، یا هنوز نیومده که دوستش ندارم، یا باید ترکیب بشه با یه چیز دیگه. اگه حس می‌کنید از این ژانر خوشتون نمیاد، گادزیلا خوشتون نمیاد، این یه دونه فیلمو پیشنهاد می‌کنم بهتون. اصلا نمیگم برید شین گادزیلا ببینید، گادزیلا 2000 ببینید، گادزیلا اولیو ببینید، همین یه دونه رو ببینید دیگه. خوشتون نیومد دیگه کاریش نمیشه کرد دیگه. و آها یه چیز دیگه هم نوشتم، اگه قرار بود ترانسفورمرزا بگیم چطور بعد از اون هیومن المنت استفاده کنن که با انسان ها ارتباط برقرار بگیره و همه چی بورینگ نباشه، حداقل بعد اینطور می بود. بجز همین امروز که این متن رو نوشتم، یک بارم من به ذهنم نرسید وقتی به گودزیلا فکر می‌کردم که گودزیلا هم یه فیلم دیگه‌ای بود که ارزه اینو نداشته مربوط به گادزیلا و فقط اون مانسترا باشه و باید یک انسان میذاش اون وسط که من با اون انسانه همدردی کنم یا ارتباط بگیرم تا داستان بره جلو. به هیچ وجه همچین حسی رو نمیده که توی پلنت آف ایپس گفتم اینطوریه، توی ترانسفورمرز همیشه اینطوریه و خب ترانسفورمرز کی نگاه میکنه، همیشه یه آدم بعد اونجا بذاریم که تو حداقل با اون بری جلو و همه دارن میشن اون یه نفر نشون بدن. دوربین به جای که روی ترانسفورمرز باشه رو اون یه دونه آدم هست که بین این همه انفجار داره در میره. امیدوارم فیلم های بعدی باشن. یعنی من از لحظه‌ای که اون اندینگ رو دیدم دارم روی این قضیه حساب میکنم. و باز دوباره همین رو نوشتم، وجود این فیلم با همچین بودجه‌ای، کلاً تو همچین تایمی یه فیلم مانستر توری داشتن که بتونی به هر کسی پیشنهادش کنی بگی آقا این داستان خوبی داره، این مثلا کرکترهاش رو خوب به تصویر میکشه و میتونی با اونا ارتباط بگیری، با خود گادزیلا حال میکنی، همه اینا رو میذاره جلوت و تو کلی چیز داری که ازش لذت ببری. واقعا یه نعمته. صرفا یه چیزی نیستش که بگی واسه بچه هاست دیگه گادزیلا ویز کنگ برید حالشو ببرید. که در همون رابطه هم چون مثال زدم همین الان یهو اومد تو ذهنم بگم، چون اصلا همین تازگی توییت زدم الان تریلر ماینکرافت جدید اومده، بعد همه دارن میان بده و یارو اومده گفته که آقا تارگت آدینس این فیلم تو نیستی، بچه‌های 3 سال به بالان. چه ربطی داره؟ اولا که بچه‌ها هم حق اینو دارن که کانتنت خوبی رو مصرف کنن و فرض کن پوس این د بوت هم 6 سال به بالاست، این ساید اوت 2 هم فکر کنم همون 3-4 سال به بالا بخواد باشه دیگه. چقدر بالاتر میخواد باشه مگه؟ اصلا بگو 13 سال به بالاست. این قضیه‌ای که انیمیشن واسه بچه‌هاست نمیتونه چیز میچر داشته باشه یا اصلا میچر نیست کلا نباشه، خودتونم میدونید که شما سندت هر چقدر بشه یه موقعی یه سری انیمیشن‌های به خصوص یک سری چیزایی که تارگت آدینسش تو نیستی یه جوری بهت حال میده که عشق میکنی. هرچند یه موضوع ویدیوی دیگه از خیلی وقت میخوام رکورد کنم هی انداختم عقب، حتی در رابطه با علوم ترسناک میخواستم صحبت کنم که حتی علوم ترسناک هم اون شکلی که مثلا نوشته شده برای اینکه واسه بچه‌ها لذت بخش تر باشه، ولی به نظرم آدم 50 سالمون رو ببینه بیشتر لذت میبره و دنبال میکنه تا همین طوری. آره 2+2 مساوی این، وای رو بذاری روی این باشه این فلان بسار. حالا این چیزای ذره جاده خاکی مهم نیست. مهم اینه که فیلم خیلی فیلم اوکی بود. 1 سال پیش تقریبا دیدمش، اصلا نمیدونم چقدر گذشته. میگم فقط 25-6 تا تامنیل زدم واسه اون چیزایی که توی زمستون دیدم. تامنیلاشو زدم، ویدیوشو درست نکردم که کلا هم می‌خواستم همه رو کنسل کنم. الان جوریام بعضیاشو درست میکنم. این یکی از اون بعضی هاست، یکی از اون بعضیایی که خودم موظف میدونستم یه ویدیو دیگه درست کنم بابتش. هرچند توی سری ویدیو آشغال ترینا راجع به همشون صحبت کردم به جز اونایی که خب دوست نداشتم. اونایی که دوست نداشتم و همیشه میگم اونا رو فرست ایمپرشن میدم، توی آشغال ترینا نمیذارم. آشغال ترینا فقط چیزایی میذارم که دوست دارم. اگر اون سری ویدیو آشغال ترینا رو ندیدید پیشنهاد میکنم برید اونها رو ببینید. نظر شما راجع به فیلم گادزیلا چی بود این حرفا؟ میدونم به خیلی چیزا اشاره نکردم، یه سری لفظا رو نگفتم، سینماتوگرافی باشه، کوریوگرافی باشه، دکوپاژ باشه، این باشه، آوانگارد باشه، لفظهای فرانسوی سینما دوست. ولی میگم خیلی از دیتیلاش یادم نمیاد. اون چیزایی که یادداشت کردم و وایس گرفتم هم حتی اینطوری بودم که مثلا 6 دقیقه دارم راجع به یه نکته به خصوص صحبت میکنم، اون یه نکته رو همین الان بهتون گفتم، اون 6 دقیقه شو واسهتون نذاشتم. یه سری چیزا رو جا انداختم ولی اوکی دیگه. نهایت اینه که میگم یه سری ویدیو مجزا براش درست میکنم، چیز دیگه ای نمیمونه. اگر ویدیو به خصوصی هست دارم جا میندازم به جز چیزایی که توی زمستونه و آلردی یه سریاش کنسل شده، به من بگید حتما. و همین، دمتون گرم و شب روزگار خوش.